حکومت تاجیکستان با قبول یک برنامه می‌خواهد پرتابگاه‌های اوران را در 6 سال آینده در شمال کشور بی‌ضرر گرداند. آن هم با 515 میلیون سومانی معادل 50 میلیون دلار که معلوم نیست کی می‌پردازد. قبرستان اوران که یک میراث بد شوروی برای تاجیکستان گفته می‌شود، سال‌هاست که مردم حداقل 3 ناحیه را در ولایت سوخت رنج می‌دهد. همکاری ما کیومر سیاتا موضوع را آموخته برای شرح بیشتر در استودیو است. کیومر سلام، جزئیات برنامه حکومت چی است؟ سلام عبدالمومن، هدف اساسی حکومت از قبول این سند این پره بی‌ضرر کردن پرتابگاه‌های اوران در موضع دهمای شهری بوستان و تا کمترین حد پایان بردن ضرر این گونه پرتابگاه‌ها در شهر استقلال و هم شهرک ادرسمان است. در این سه منطقه در ولایت سوخت تقریباً 40,000 نفر زندگی می‌کنند. طبق آمار آخر در تاجیکستان زیاده از 47 میلیون تن پرتاب اوران در مساحت 123 هکتار پهن شدند که به گفته مقامات در منطقه های کوهی و به واسطه در نزدیکی منطقه های اهالی نشین جایگیر شدند. به تصدیق مقامات و هم کارشناسان بخش محیط زیست، این پرتوها که در فضای باز هستند باعث به بلند شدن سطح رادیاسیون شده به سلامتی ساکنان اطراف خطر دارند. در محل پرتابگاه میزان شعاع رادیواکتیو تقریبا این 3000 میکرورنتگن در یک ساعت را تشکیل میدهد که از معیار مقرری چند صد برابر زیاد بوده است. خطر دیگر این پرتابگاه ها این افلاس شدن آبهای زیر زمینی است و هدف اساسی حکومت در آینده به پررگی بی‌ضرر کردن قبرستان اوران، پاک کردن آبهای اوراندار، پیشگیری از آلوده شوی آب و تأمین بی‌خطری مردم اطراف پرتابگاه ها گفته می شود. کیومرس، حکومت برای عملی شدن این هدف ها از کجا پول می‌یابد؟ چیزی در این باره گفته شده است یا نه؟ نکته اساسی که عبدالمومن به گفته بعضی از همصحبتان ما عملی شدن برنامه حکومت را زیر سوال میبرند، این دقیق نبودن سرچشمه یا که منبع مبلغ گذاری است. در حجت آمده است که برای بی‌ضرر یا حداقل به حد کمترین به حد پایینترین کاهش دادن آسیب قبرستان های اوران 515 میلیون سومانی یعنی تقریبا برابر به 50 میلیون دلار ضرور است. از این مبلغ حکومت تنها 13 میلیون سومانیش را میدهد و باقی مانده 502 میلیون سومانی را باید از دولت و سازمان های یاری رسان پیدا کنند. اما معلوم نیست که کدام دولت یا کدام سازمان بین المللی این پول را پرداخت میکند و مقامات هم در این باره شرح نمیدهند. یک کارشناس حفظ محیط زیست که در تهیه این برنامه شرکت کرده است با شرط فاش نشدن نامش در صحبت با ما گفت که در شرایط فعلی این به گمان است که یگان دولت یا یگان سازمان برای بی‌ضرر کردن قبرستان اوران به تاجیکستان تقریبا 50 میلیون دلار بدهد. تشکر کیومرس. یادآور می‌شوم که تاجیکستان بعد از سالهای 2000 تلاش دارد بیش از 10 پرتابگاه خرد و بزرگ اوران را بی‌ضرر کند. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید.